با سلام خدمت دوستان. همونطور که میدونید بهترین روش برای یادگیری مثال زدنه. قصد دارم که در این ویدیو مثالهایی رو از تحلیل‌های جیمپ در هفته قبل خدمتتون تقدیم کنم و توضیحاتی راجع به پوزیشن گیری در اونا بدم. امیدوارم که این ویدیو بتونه کمک بکنه که خیلی راحت‌تر بتونیم با جیمپ ارتباط برقرار کنیم و پوزیشن هامون رو با خیال راحت و در زمان مناسب بگیریم. این مثال مال هفته قبل هست، یعنی چیزی که اتفاق افتاده این هفته‌ای هستش که بین 15 تا 19 ژانویه 2024 معادل 25 تا 29 دی ماه 1402 بوده. خب بریم ببینیم که چه باید کرد. در ابتدا برای دیدن تحلیل ها باید به سایت fx6.com مراجعه بفرمایید. این سایت تصویری ازش اینجا مشاهده می‌فرمایید. این اطلاعات به صورت هفتگی یا روزانه در آخرین اخبار، آخرین اطلاعات ذکر میشه. فرضاً این مال همین هفته جاری هستش، اینجا میتونید مشاهده بکنید. و یا اینکه در قسمت مارکت آنالایزز پرشیس متالز، طلاها رو، فورکس ارزها رو، نفت، مینرال و کریپتوها رو مثل بیت کوین رو میتونید اینجا مشاهده بکنید. مارکت کلندر هم که همون زمان بندی هستش که در اختیار عزیزان قرار میگیره برای انجام تریدشون که وقتی تلف نشه. دقیقا گفته میشه که فرضاً طی سه‌شنبه هفته آینده ساعت 2 میتونید بیاید و یه پوزیشن مثلا سل یا بای رو بگیرید. خب بریم ببینیم که است. موضوع دیگه ای که الان اینجا هستش اینه که 2 تا کانال تلگرام هم اینجا باید خدمتتون معرفی بکنم. یکیش کانال تلگرام FX6 گلوبال هست که بخش اینترنشنال یا بین المللی هست که به زبان انگلیسی عرضه میشه و کانال دیگه هم هستش که مارکت تولزه، اون هم به زبان فارسی عرضه میشه. و از این دوتا یک کانال مکملی هم وجود داره به اسم مارکت تولز کلندر که در اینجا اطلاعات هر ترید عرضه میشه در اون لحظه. همچنین در لحظات قبلش فرضاً از 3 ساعت قبل هم هشدارها میاد که فرضاً یورو USD یا نمیدونم الان اینجا نفت آماده انجام ترید میشه. در چه اطلاعات از قبلش میاد، میدونیم چه ساعتی هست و این اطلاعات شامل شاخص، مثلا در اینجا الان طلا به پوند هستش، تاریخش هست، A accuracy یا دقتش هست که الان اینجا 81% گفته شده، سیگنال سل هستش و گفته شده که نوت میگه که تا آخر روز باید صبر بکنید. ریوارد به ریسک این 1.35 هست که عدد زیاد خوبی نیست، باید حداقل 2 به بالا باشه تا مناسب باشه. در این پایین میبینید ریوارد به ریسک 3 رو داریم، در نتیجه ترید مناسب تری بوده. خب اگه اینا عضو بشید مستقیما به این اطلاعات دسترسی خواهید داشت. نمونه از این تحلیل ها رو اینجا داریم. مثلا اینجا نفت هستش، عرضه شده نفت انگلستان به دلار، اینجا یورو به USD هست. در تمام این تحلیل ها هم یک توضیحاتی هست که مشخصات و درصد A یا اون اکوریسی رو عنوان میکنه. میگه اگر بالای 75 بود یه پوزیشن بگیرید و تا آخر روز صبر بکنید. مثل اینجا یه پوزیشن داره تا آخر روز. اگرم که فرضاً زیر 75 بود باید با ایندیکاتور وارد بشید و با ایندیکاتور هم خارج بشید، مثل این مواردی که الان ذکر شده که مثلا 54% بای هستش. ورود و خروج با ایندیکاتور خواهد بود. و اینجا شاخص دیگه هستش که طلا به دلار استرالیا هست، باز با همین اطلاعات. این اطلاعات رو میتونید تو سایت fx6.com ببینید. من وقت ویدیو رو نمیگیرم، فقط خواستم بگم که اون هفته شامل اینها بوده. طلا به پوند رو داریم باز با همین اطلاعات. بعد از اون طلا به یورو رو داشتیم
که در برخی موارد اطلاعاتمون محاسباتمون نشون میدادش که ما اکورسیمون بالای 85% هست. البته این اطلاعات و زمانبندی ها هر روز تنظیم میشه، چرا که طلا و یا نفت و بعضی از شاخص ها در روز 1-2 ساعت 3 ساعت اختلاف دارن که اونا باید هر روز تنظیم بشه که به تنظیم و ارسال میشه. البته این تنظیم و ارسال ها برای بخش VIP هست که در ادامه خدمتون توضیح خواهم داد. خب حالا نگاه بکنیم نمونه از اینها، مثلا طلا به آیودی در اینجا میبینید یه سل روش گرفته شده در اون هفته و این سل هم با استفاده از محاسبات اتفاق افتاده. اینجا محاسبات نشون میداده که میتونه سل بشه تا آخر روز، در خارج از زمانی بوده که قبلش اعلام شده، ولی این هم از خدمات و سرویس هایی هستش که بخش VIP داره، یعنی لزوما در زمانهای ارائه شده ممکنه که سیگنال نیاد، حتی سیگنال های بیشتری هم بیاد. این برای افرادی هست که عضو سیستم هست. بعد اینجا مجددا نگاه میکنید زمان تی رو داریم، سل داده شده و پایان کار روی طلا به پوند. خب اینجا مجددا طلا به یورو رو داریم، نمونه VIP سرویسش رو اینجا نشون میده که علاوه بر این که زمانها مشخص میشه قبل از اینکه واقعه یا در واقع به قیمت برسیم در بازار، ما فلش هایی رو داریم که این فلش ها مسیر رو مشخص کرده، یعنی اینکه خرید یا فروش انجام بشه در اون زمان یا کدوم مناسب هست تو سیستم VIP مشخص شده. حالا اگر این فلش ها با این خطوط ارزش ذاتی همجهت باشن که عالی هستش، مخالف جهت باشن یه مقدار بازار کم انرژی میشه. مثلا الان اینجا همجهت هستن، بد نیست، اینجا مجددا همجهت هستن، خیلی خوبه. این خط افقی بعد از یک بالا رو سل محسوب میشه و بالعکس. اینجا مجددا نگاه بکنید بالا رو همجهت بوده و ارزش ذاتی به اصطلاح مثبت بوده. اینجا میشه که ما بالاروی خوبی هم خواهیم داشت. در بقیه موارد هم به همین صورت هست، مثلا طلا به دلار هم همین. بریم نمونهش رو ببینیم. اینجا همون اطلاعاتی که در اسلاید قبل مشخص شد، این جهت بالا و هم جهت بودن با سیستم ذاتی، اینجا یه دونه بای به ما داده، اینجا هم پایان به اصطلاح خرید بوده. اینجا هم مجددا ما یه سل داشتیم و اینجا پایان فروش. تمام این مواردی رو که مشاهده کردید اینها تماما از هفته قبل بر اساس اخبار، محاسبات، تکنیکال، فاندامنتال انجام میشن و در اختیار قرار میگیرن. یعنی ما در این سیستم قبل از اینکه هفته شروع بشه زمانها و جهتها و میزان انرژی رو کامل میدونیم. در نتیجه بهترین موقعیت هستش که با استفاده از JMap بتونید معاملات خودتون رو مدیریت بکنید. هر تحلیلی که دارید JMap رو هم در کنارش بذارید. این هستش که صحت عملیات شما رو بالا خواهد برد. خب در پایان از شما تشکر میکنم وقتتون در اختیار من قرار دارید. برای داشتن اطلاعات بیشتر میتونید به سایت fxx.com مراجعه بکنید یا توی کانال یوتیوب ما عضو بشید که اطلاعات بعدی براتون ارسال بشه. و ممنونم میشم که در انتها لینک عضویت در کانال رو هم کلیک بفرمایید. از این طریق میتونید به اطلاعات بعدی دسترسی پیدا بکنید. من شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. امیدوارم که در تحلیلاتون موفق باشید. انشالله در ادامه جلسات آنلاینی هم برای آپدیت بودن به روز بودن اطلاعات خدمتون تقدیم میشه. شاد و موفق باشید.